Pilavı bedelim. Kuruş. Neçe uzak olmuyor. Dus dat is mooi pasta zo goed. Ik moet aan ook verder. Bu saatte ne koyacak? Böyle. Sarkı merdiven eşkeniye bu. Wat is dat? Goed ja. Hier zijn
Nem bal needed version. Böyle bir şurum yapıyorum çünkü hemen hadi. Mama, ikan kinanu, idris. Muhtemelen yapmışlar gibi. Tabii şurmeş mi yapmışlar? Sarışın. Keşke de versin.
شورش بردی داخل همون شروع شد ساعت سرده و محترم من بیا او جمع شور يوم بيسوني تبيس يجي بيش خوره مش حلو یه بالش منزلش طب يا نصيش انا بلا ما ادويش لما قوموا زيني رو حاضر نمشي لتو موقعي بخيم نمشي من هنا الصبح نمشي بدنا يكون نايمين خاش عطوا كيسوني تبيس يجي عطوا وای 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 برا لا زمي شلونه يلا يلا سلام شاي وميكروبي خوبی؟ مکان به نظرت اینجا هم چی سیگه؟ میونیم ها
سی استفاده هم میگم نخور کیسه یعنی بشور صابخونش تمام این مشون شو ما برام درستش کنم پیدا این شو رو نگاه نمیدونم خب این شو بده Non. C'est un truc qui va faire une budget. Ah tout. Ah oui. On a pas de on a pas de temps à budget. Et puis je me mets si bien par rapport à ce blanc. اون جبران یوری یا خوبی؟ خوبه؟ من پیشت باش شدیم رفیق بود باش کاپشن عوض ندیم اینقدر گفتی سلمان؟ آره اینقدر اسمایی گفتم دوه اصلا نپیشنم گفت اندازه من نه بابا نه فیلن پیشت باش شدم نه سلفی بهش هم گفتم گفت اندازه هم فرمان داخل جا خدا خوبی خود من خودم دارم گرم بیادم سرکیم ساعتی به کامشان اون حالا گرم گفتی اون که باش کابشان از ایران ها این از داشتم داخل من داشتم فکر کنم برای ایدی میخه؟ نه دست دارم با همینه برای من اصلا همینه برای نه دارم خودم دست دارم من الو این اسماعیل نه خود جان نه طور نیست دست در نکنه بهش تشکر که بگوی لازم ندی دستش در نکنه نه سایت نه ما دیم خوبه عالی دست در نکنه اسماعیل چی کامشان دادی؟ با نازی کامشان داد یکی؟ دو دستمون بی کنه خواسته چی بخره خریداری کنه دیگه اینم خب به خوبه او اندازش این مال من نو بود مال زیاد استفاده نکنه دیگه این خاطر بکنه دا ولی آقا بگه مال من دستش در نکنید دیگه بسرعت خوبی سلامتی فرمان سایه ماره یک سایه دست دارم Allah. تا بشینی تا میام. بشین یه لحظه تا میام. مامور داخل از جواب پذیرایی کن. فرمان میشه فرمان. آج سر خبری سی.
Sen mi o şartı sen? Altısal, otan. Boşluğumuz kayma var. Sonra okuyoruz. Varsågod. Ja, du får rolig. Nej, jag ser du nog. Sen Ja, du får gå. Muhammed ne biçim? Atırsa. دستش در نکنی سرمم Beni kıvırsın. Jag har det. Jag ser den här. sen نه این داشتن یه بارش دست در نکنی دوشی آتوسا آتوسا اذیتت بکنی Şimdi kuruş hem kabileyim. Ja, kuru choklad. Hoşuna. Bunu kadar öncesinden Yok bir şey atıyoruz. yapacağım. Atıyoruz. Sen sen nerede? نوتک های داغی Ne اسمت Nej, särskilt. det är på favorit. Det var där särskilt ut. Jag undrar sig vad de har bars. Man blir så man sa. زرنگ یا بیریه Men, Muhammed ne biçim? här var du. کورش کنی Alltså, men Det är som böyle bir şey mi ateş? کن اینو الو جانم خبره؟ درگیری؟ باش الان نیرو فرستم کنم ترس میام باشه باش بلای باشه Zaten fazla mı? Evet mi? خدا حافظ Sen? ولی همه چی دوباره درگیری داخل روستا شروع بین همونو یا رسیده تا شما یعنی رسیده خبرهای پیش یا مشخص نیست چه حکمتیه اون روزی نبود بوی بفرم بفرم ولی درگیری خب من باید برم تو میخوایی من خودم نه من خودم شیف میرم. نیستی اصلا نباید Atırsa. Bir bakalım ama. ساعت کلینی خواهد من فعلا دخالت شما Hadi şöyle desene. خواهم متاسفانه این دوباره چه خبری خواب Tamam. Çıkın. یا خود دیگه بهتر دونی همکاری شما بشین میبو اصلا رای نماره شده با هم بریم برم نه الان منتظر نیم خود بهتر بود چکین از دستی این طایفه
مواظب باش. وای اصلا مغزشو کار نمیکنه. ذات همیشنبی ذات رتنهج. ماما که بخوری؟ زیادش خواستیم. یا الله. یالا. یا الله. یا الله. سلام. خوبی؟ خوبی؟ بفرمایید. خوبی؟ شما بیشتر از اکنون؟ برو بشین. خبر بفرمایید. چرا دین خونه پیار چرا نه اسماعیل نه. حاضر است کار. خوبی؟ خوبه؟ حالا ما خونه پیدا نشدیم، به همه خونه یوسف و خونه چه شد؟ روزه بگیم میتونم بیام ولی شاید بار هفته میدونیم هر روز این هفته شاید این رم پیدا کنیم میام شاید این دوباره چیزی خونه ایستو ما بریم خونه یوسف ازن هر رسیبی رفتن سهار کردیم پرسیدیم ما کارشون نداریم مادر اسماعیل دیگه نیم امروز زندگی میکنم باید خونه بسیم تا باید بریم مادر اسماعیل رفتن نمیخواست فرمایید میبرم خیلی آخرش شما گفت این جریان بریم با یوسف صحبت کنیم این کاره دیتون مادر اسماعیل دیگه نیرم رو اسماعیل هم باش صحبت اسماعیل خوش بوده اسماعیل ما هر چیه میدون نیستش این کارا خود اسماعیله اسماعیل کار داره کار شه هر دیت او هم اسماعیل هر مثل ما بیم میبینی اسماعیل نمیدهش اسماعیل اصلا اسماعیل کار مادرش نراسیم این مسئله داره چیزی کنید نه اسماعیل مقصر میکنی اسماعیل 100% مقصره نه با اسماعیل اصلا تو زندگیش که دخالت نمی‌کنه. اسماعیل تو زندگی الان این جریان ما علی آقا تو نمیدونی می‌دونی چه روز دارن همه چی ندونه علی آقا همه چی ندونه رفیق صمیمی اسماعیل همه چی خبر داره اسماعیل هیچ وقت تو زندگی کسی دخالت نمی‌کنه. ما چند روز داری میره بیم اسماعیل نیستش اسماعیل کار داره اسماعیل همین بود تازه رفت. ایره هم بود طرف اینا اینا اسماعیل به خاطر کارش علی آقا من پیشی ما رفت کارش بیکار نیبو آسه اسماعیل خونه بیکاره باشه بس کن ما قرار بره اون زندگی یوسف ببینه خواهد چکار کنه مادر اسماعیل بینیرم اون رو اسماعیل انگه حرفی ندارم میرم پی با یوسف صحبت به حرفی رسید فقط همه از مثل اسماعیل کرد مشکلی نیست من میدونم اسماعیل الان چی بودیه نه با اسماعیل بنده خدا تقصیری نداره. شوهر اسماعیل چطور دونی درست. که اسماعیل خواهد من خودم میدونم. من خودم اسماعیل بیشتر از خودم میشناسم. اسماعیل هیچ تقصیری نداره. این کار همه از مثل اسماعیله من میدونم من چند ماه با اینا رفتم و میدونم اسماعیل چه اخلاق اسماعیل هیچ وقت ناراحتی نیخوام زندگی بگویه کار داشت هرچی هر وقتی میخوام نخوام اسماعیل فرزه کنه اسماعیل اگر تو خود نخواهی لاغم یا اسماعیل جواب ما نبده واسه جواب ما نبده اسماعیل که هیچ حرفی نامه زنده مادر رو دخالت میکنم که پاد جواب بشنوی هر حرفی خود زیم حرف جواب اسماعیل اسماعیل الان بزرگی خونه ایه ما اسماعیل جوام زنده شو دخالت دخالت میکنم زنده تو زنده ما بنامین اسماعیل که خمونیم خوبه بتری ازارش بیگو میلیتر و ازار بدون دیگه تو زندگی کنیم چه مینا ایمان پوکنی دباس اونم خیلی این کاری نیست و اینا ما بریم پیش یوسف کوی خیلی خرجی تبیوری
برامد خرج خطر میده خدا بزرگه یا خدا زندگی تو ما اسماعیل رو واداری کنیم که اسماعیل اصلا هیچ کاری انجام نده اسماعیل اصلا خاله نمیکنه اسماعیل همون بیکار نیست چه بیامون زندگی ما رو نه شما تعریفشون خیلی بده اصلا اسماعیل همچه آدمی نیست اسماعیل همچه آدمی نیست ما میدونیم ولی هرچی ما میگیم میگه اسماعیل نیستش اسماعیل کار داره آخر اسماعیل کار 5 دقیقه زودتر می‌مدی هم می‌داد وقتی کاری که مثلا یه دخالت کنیم مثلا ما کار کار دیگه رفاقت این رفیق اسماعیل رفاقت با اسماعیل رفیق کور اسماعیل نباید دخالت کنیم زندگیشون حالی وقتی اسماعیل صحبت اسماعیل باش گردم بهترین عالمه نه عالم به یه چیز پسشی چه مثلا چیکار داره زندگی ما مثلا با زندگی ما چه رفتی داره یا ما وقت ندارم بیش کلی اسماعیل مثل داشت منی میدونم چه آدمی بازم بهت میگم اسماعیل بخوادن همچه آدمی باش کنیم الان میتونی بس شوی میره خیلی من خودم میدونم پرنامه‌تون رو دارم پیگیری میکنم چی ماماش کار نداره ما کار داریم که اینو جلو شکایت هم پرونده داره ليش انا مش قاعد اسماعيل شيء مسيسه اسماعيل موجود خالتي كنو شکایت مردی رو چه نشکو که داد کاریم چرده مردی رو ما نگیرید ما رو زایکوری که رو میشه بیمارستان چیکار مردی نکنیم سر کار میکنه این مردم چه مردی بید مردی بی رو کوزش برسه بید چطوری آشان غیر مردی مردی رو ما رو یه زایکوری که حالا بیمارستان میشه وقتی شکایت مبارش نکنیم اسماعیل هم به آدم بزرگشه نمیگه که مردی چه کاری بودی کردی اسماعیل مردی نه به خاطر شاید هم بار سیریزه اینقدر اسماعیل مردی نزه سرت و خواهره مردی بدبخت همش که تا چی بنسی خاطر تو خواهره بس چی آیا کسی چی ندیده خب من برم کار دارم بفرما بشینین آقای دست دارم بشینین شما بخشید منم حیرت دیگه چیزی بگم به اسماعیل بنده خودم هم 20 تقصیر نداره هر کی میاد اونجا اصلا اسماعیل مقصر میدونه تمام یه حرفای کارا بی سر اسماعیل اسماعیل هم خودش ناراحتی داره من این صحبت اصلا بعد این صحبت شما میکنی خیلی بده چی داره؟ اسماعیل تو زندگی کسی دخالت نکرده امروز اسماعیل الان چند بار من میام میدم اسماعیل هم کار منه من از خودم هم بیشتر میشناسم این ساده اولا به تو ربطی نداره که بخوای کار من یا اون یا اینو اصلا اسماعیل به داره هر یه رفاقتی با اسماعیل میخواد بود زندگی ما دخالت بگش که آقای خودت بفرمایید میشینین بفرمایید خواب خب نه تو نباید در مورد اسماعیل صحبت کنی ولی زندگی زندگی خود به اسماعیل چه ربطی داره اسماعیل دارم میام میبینم که بعضی اینجوریه هر روز دارم میام میزنه اسماعیل هست اسماعیل کار داره اسماعیل من اسماعیل همین الان جلوی خودم تو میدان رفت 5 دقیقه هم نمیشه معمولیت آقای ما برسه کارش حالا به هر حال زندگی ما شکلی اصلا به تو نداره من اصلا کار با زندگی کسی ندارم خدا کنه که اصلا بخواد زندگی کسی دخالت کنه دخالت تو زندگی میگم اصلا دنبال اسماعیل صحبت نکن کار ندارم با زندگی کسی هستم شما میشم خوشبخت باشی به تو هیچ ربطی نداره آقای لیاقت حالا رو اسماعیل داره رو پشت سرش صحبت نکنی میخوای صحبتی رو برش صحبت تا خودش جواب تو بده
الان پیش من بی اسماعیل جون من اصلا خوشم بی حرفا نمیاد. تو چیکار ما داری که اینجوری یا اونجوری لا کار داشتی باشم داشته باشم هم میگه. باش مدرک. ولی پشت سر کسی صحبت نکن و کسی قضاوت نکن. موقعی که نمیدونی کسی قضاوت نکن. بفرمایید اگه باش. اصلا شما باش. سلام. حالی هم نهارات رو میرم. علی یه رفاقتی با اسماعیل داره نباید بیام زندگی ما دخالت دخالت میکنه در مورد اسماعیل درست صحبت کنه. یه حرف اسماعیل دفاع کنه اسماعیل. و چی کنه اسماعیل ما چند بار یه میری نیستش. گم اسماعیل کار داره. اسماعیل بیکار نیست یه بشینی تا شب برین یه بار صحبت کنی. این صحبت تو هر روز تی فایون میتابره این میترم بیام با تو زندگی کنی. مجبورش کنی؟ مجبوریم دروغ بگیم. ما میگم برین خونه یوسف چطوره نمیره خونه یوسف نگاه کنی. نمیره این اگه اصلا خواهم رفت خونه یوسف برم نگاهش کنم از خونهش خوبیان. شما هر روز یه خود میبرین بیا بید. دیگه نیامونه اصلا روز زندگی نکنم یه خونه اداره کتابات بیام. حالا مشکل نداره پس من فردا میرم یه شکایت آقای اسماعیلی میکنم جریان شهر شکایت کریتی به دست نیست. حالا تام برم شکایت تو بستی خوام. بالاخره قانون معلومه بود که دست کسیه یا نیست. شکایت. خب سلام. بدا برحال خب بیا برین زندگی مونه دست زندگی مون ما خنده میتونی که جریان این فیلم مون خب من الان میرم شکایت اسماعیل کنم یا اسماعیل قانون را جواب هم داخل داره یا نه هم میخوام برو شکایت. چشمش یه چیزی سکنی داخلشو قشنگ. Criar rizes. تا صبح چه روزی آب کنی. نه اون نامیری برشی خوش کشیده است. Cool.